آیا هنوزم مریم توی قلبمه؟ من که اونو فراموش کردم. نخیر، نباید به فرح خیانت کنم. دیگه فرح تو زندگیمه. اون عشق منه و اون خواسته قلبی منه. به چی فکر میکنی؟ هیچی. به هیچی. نگرانی؟ نه، رفتار من دلتو شکسته مگه نه؟ همه چی خوبه. شما خوشحالی نه؟ در این صورت منم خوشحالم. نه پسرم اینجوری نه. اگه فرحو به خونمون میاریم پس از صمیم قلب و با خوشحالی تمام باید بیاریمش. هر دو خواهرزاده هم برای من عزیزن. خودم میدونم مامان. همه کدورت رو فراموش کردم. دیگه نمیخوام توی صورتت ناراحتی ببینم. راستی میدونی فردا تولد فرحه؟ واقعا؟ کلا فراموش کرده بودم. الان یادت انداختم نه؟ یالا بریم خرید و براش یه هدیه خوب بخریم. بریم. بریم.